سلام رفقا، حالتون چطوره؟ خوش اومدین به ویدیوی دیگه با من. آقا یه اتچمنت اودن آوردم زیر 45 اصلا دمیج نمیده. اصلا نمیدونم زیر 45 دمیج چی هست. هزو که 72 تا میزنه، یعنی دمیجش از 45 تا 72 57 48، یعنی حتی پاشم بزنین به شما 48 تا دمیج میده. خودتون دارین مشاهده میکنین دیگه. رنج دورم همون 48 تا 56 تا. حتی من پاشم میزنم ببینین بازم همون 48 تا دمش میده. این خیلی خوبه، فقط تنها بدیش اینه که همون تازه الان بدون پرکه. حالا اگه 4 تا پرکم بندازم روش که واقعا خیلی بهتر میشه. الان میدونم، خودتون حالا مشاهده کنید، حالا ببینید 108 تا هدو دمش میده فقط با پرک. بدون پرک 72 تا، با پرک 160 100 و چند تا بود، 8 تا. اتشمنتشم آخر ویدیو واسه گذاشتم. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.